رفتار مردا در تجاوز و رابطه جنسی سالم. این جمله رو خیلی شنیدیم. مردی که میگه خودش هم میخواست ولی هیچ رضایتی در کار نبوده. رابطه جنسی اگر بدون رضایت کامل باشه اسمش دیگه رابطه نیست. به نظر چرا بعضی مردا این مرز رو نمیفهمن؟ سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکنید. همتون رو دوست دارم. خیلی وقتی میخواییم در مورد رابطه جنسی سالم حرف بزنیم، ناخواسته ذهنمون میره سمت عشق و احترام و لذت دو طرفه، رضایت کامل و حس امنیت. ولی وقتی پای تجاوز وسط میاد، اونجا دیگه هیچی از اینا نیست. نه احترام، نه عشق، نه رضایت. فقط یک چیز هست: زور و اجبار. یه مردی که وارد رابطه جنسی سالم با همسرش میشه کسیه که بلد شده قبل از اینکه به خواسته های خودش فکر کنه اول حال طرف مقابل رو بپرسه، ببینه آیا اونم میل داره، خسته است یا پر انرژیه، ذهنش آرومه یا آشفته، میخواد یا نمیخواد. چون میدونه رابطه جنسی فقط یک عمل فیزیکی نیست، یه ارتباط احساسی و روانی دو طرف است. یه گفتگوی بی کلامه که اگر دو طرف نخوان واردش بشن تبدیل میشه به فشار روحی. یکی از دوستامون میگفت همیشه قبل از رابطه با همسرم ازش میپرسم که حالش خوبه؟ حسش هست؟ اگر حتی یه ذره تردید توی صداش باشه عقب میکشم، چون هیچ چیزی مهمتر از این نیست که هر دو حالمون خوب باشه. بعد وارد رابطه شیم. حالا بذار مقایسه کنیم با یه مردی که تجاوز میکنه، کسی که نه تنها احساسات طرف مقابل براش مهم نیست بلکه اصلا انسانیت اون زن یا دختر رو هم نمیبینه، فقط جسمش رو میبینه. یه ابزار برای تخلیه خودش. براش مهم نیست که اون دختر ترسیده، داره گریه میکنه یا داره التماس میکنه. براش فقط مهمه خودش به خواستش برسه، اونم با زور و تهدید. یه خانومی تو مشاوره میگفت یه مردی که به من تجاوز کرد حتی یه لحظه نگام نکرد، ببینه دارم میلرزم، صدام گرفته، نمیتونم حتی نفس بکشم. فقط به خودش فکر میکرد. بعد از اون شب تا سالها کابوس داشتم. از خودم بدم اومده بود. حس میکردم شکستم. حالا ببین فرقش رو با یه مردی که توی رابطه سالمه. اون مردی که وقتی میبینه همسرش تو حال خوبی نیست بغلش میکنه، باهاش حرف میزنه، کنارش میمونه و صبر میکنه تا اون حس خوب و امنیت و آرامش دوباره برگرده. چون براش مهمه که زن کنارش لذت ببره، نه فقط تحمل کنه. یه آقایی تو مشاوره میگفت من تا چند وقت پیش فکر میکردم رابطه جنسی یعنی همین که هر وقت من خواستم باید انجام بشه، ولی وقتی دیدم همسرم کم کم ازم فاصله میگیره و حتی وقتی من نزدیکش میشم بدنشو منقبض میکنه، فهمیدم که دارم اشتباه میکنم. اون فقط به خاطر تعهدش کنار منه، نه به خاطر علاقه. اون شب نشستم و باهاش حرف زدم، ازش خواستم بهم بگه چی اذیتش میکنه.
و اون گفت که بعضی وقتا حس میکنه تو رابطه انگار فقط من وجود دارم، نه اون. این یعنی چی؟ یعنی یک مرد اگر ندونه که باید به احساسات زن مقابلش گوش بده، اگر بلد نباشه بفهمه، اگر نفهمه که رابطه یعنی تعامل نه تملک، خیلی راحت ممکنه بدون اینکه اسمش رو تجاوز بذاره وارد منطقه خطرناک اجبار بشه. توی تجاوز هیچ احترامی به بدن و روان زن نیست، حتی به انسان بودنش هم نیست، در حالی که توی رابطه سالم بدن زن مقدسه، خواسته ها شنیده میشه و اون رابطه یه جور رقص دو نفره است، نه یک هجوم یک نفره. یکی از دوستانمون میگفت من وقتی با همسرم رابطه دارم، حتی وقتی داره سکوت میکنه هم حواسم بهش هست، به نفس کشیدنش، به نگاهش، به تماسش، چون اون سکوت خیلی وقتا پر از حرف و حسه. ولی توی تجاوز حتی اگر زن فریاد هم بزنه، اون مرد گوشش پر از صدای خودخواهیشه، نمیشنوه و نمیبینه، فقط میخواد انجام بده و تمام بشه. یکی از تفاوت‌های مهم دیگه حس بعد رابطه است. توی رابطه سالم هر دو طرف بعدش حس نزدیکی، آرامش و صمیمیت دارن، لبخند میزنن، بعدش همدیگر رو بغل میکنن، گاهی حرف میزنن یا فقط همدیگر رو نگاه میکنن. ولی بعد تجاوز زن با خودش میمونه، با یک بدن زخمی، با یه روان ترک خورده، با یه حس سنگینی از تحقیر و بیپناهی. یه خانمی تو مشاوره میگفت بعد از اون تجاوز حتی نمیتونستم به آینه نگاه کنم، انگار یه نفر ازم چیزی رو دزدیده بود که دیگه هیچ وقت نمیتونستم پسش بگیرم. مردی که بلد باشه رابطه جنسی رو به درستی تجربه کنه، هم خودش لذت میبره، هم طرف مقابلش رو به اوج لذت میرسونه. اون مرد خودش رو صاحب بدن زن نمیدونه، بلکه شریکشه. ولی اون مردی که تجاوز میکنه چی؟ خودش رو مالک همه چیز میدونه، حتی احساسات زن رو هم نادیده میگیره. یه آقایی تو مشاوره میگفت من وقتی فهمیدم همسرم به خاطر درد شبها از رابطه فرار میکنه، اولش ناراحت شدم، ولی بعد رفتم تحقیق کردم و با یک متخصصم صحبت کردم و وقتی درکش کردم همه چیز عوض شد. حالا وقتی اون میگه امشب نه، منم میگم باشه، بغلش میکنم و صبر میکنم تا وقتی خودش بخواد، نه فقط برای اینکه من بخوام. این یعنی بلوغ جنسی، یعنی فهم رابطه، یعنی احترام واقعی. در نهایت فرق رفتار مرد توی تجاوز و رابطه جنسی سالم فقط یک خط باریک نیست، یک دنیا فاصله است. یک سمتش عشق و سمت دیگش خشونت. مردی که رابطه سالم داره حتی اگر همسرش حال نداشته باشه یا بگه نه، ناراحت نمیشه، چون براش اولویت احساسات اون زنه، نه فقط خواسته های خودش. ولی توی تجاوز مرد فقط دنبال تخلیه است، هیچ توجهی به این که اون زن داره میلرزه، داره درد میکشه یا اصلا نمیخواد نداره. مردی که رابطه سالم داره نگاهش به بدن زن مثل یک چیز مقدسه، نه یک ابزار. اون به حرف زنش گوش میده، حرمت نگه میداره، با لمسش احساس امنیت بهش میده، نه ترس. مردی که تجاوز میکنه حتی اگر با حرف زور نباشه، با بی‌توجهی و نادیده گرفتن دل زن رو میشکنه، اعتمادش رو نادیده میگیره، حتی امنیتش رو هم ازش میگیره. رابطه سالم یعنی مرد و زن
با هم توی یک سفرن، دارن با هم لذت میبرن، ولی تجاوز یعنی یکی داره له میکنه و یکی داره له میشه. مردی که رابطه سالم داره بلده با نگاهش، با صداش، با رفتاراش به طرف مقابلش بگه تو مهمی. ولی توی تجاوز هیچ چیزی جز خودخواهی نیست. رابطه سالم مثل یک رقص 2 نفر است، ولی تجاوز مثل یک حمله است، یه جنگ بیرحمه. پس فرقش فقط توی بدن نیست، توی ذهن، توی نیت، توی قلبه. اگر این ویدیو برات مفید بود ساب و زنگوله رو بزن تا بقیه ویدیوها رو هم ببینی و از دست ندی، چون کلی حرف مهم مونده که قراره با هم بزنیم. و لطفاً یک پیام قشنگ برام بذار، چون این پیاما مثل یک آغوش گرم خستگی این مسیر رو از تنم در میاره و میگه که دارم درست پیش میرم و انگیزه میگیرم که بازم بیام و با عشق از دل مسائلی رو بگم که توی دل خیلی هست ولی جایی گفته نمیشن.